شروع فیلم با مامورای FBI که کمی نشستن واسه یه سرقت. یه تیم قرار امشب یه عملیات سرقت انجام بده، سرقت از یه طلا فروشی. سر حساب ما هم همون تیم سارقاست. ویل اصل کاری پروژه است. رفیقش ویسنت و عضو سوم گروه هم خانم رایلیه. منتظر پیام از عضو آخر تیمن که کلک دوربینا رو براشون بکنه به اسم هیویی. هیویی اوکی دوربینا رو میده. حالا وقت شروع عملیاته. ماشین ون میاد و کنار جواهر فروشی پارک میکنه. یه ارتش کامل از نیروی FBI هم دارن کل داستانو از دور نگاه میکنن. ویل نمیره سراغ جواهر فروشی. قفل اسباب بازی فروشی مغازه بغلو میشکنه و با ویسنت میرن تو. دیوار مجاور اسباب بازی فروشی رو خراب میکنن. بعدش هم از تونل مغازه میرن پایین. نیروی FBI خیالشون جمعه که الان بالا سر طلا جواهرا گیرشون میندازن، اما کسی توی جواهر فروشی نیست. پشمای همه ریخته. اینا مگه نمیخواستن جواهر فروش رو سرقت کنن؟ پس الان کدوم گورین؟ ویل و ویسنت دنبال یه لقمه توپلتر رفتن. دیوار پشتی اسباب بازی فروشی میخوره به بانک اون سمت خیابون. اونام تونل کندن و الان ویل و ویسنت توی بانکن. قبل از اینکه سر کله پلیسا پیدا بشه باید سریع بساطو جمع جور کنن. توی خزانه 10 میلیون دلار پول نقده، اما ویسنت چشمش طلاها رو گرفته. اما وزن شمشو بالاست. اگه بخوام به خودشون ببرن سرعتشون رو حسابی کند میکنه، علل خصوص که تا چند دقیقه دیگه پلیسا وسط خزانه. خلاصه ویل و ویسنت با پولای نقد فلنگو میبندن و وقتی پلیسا سر میرسن فقط جای خالی پولاست. ویسنت و ویل با ساکا دارن فرار میکنن. وقتی از در پشتی میزنن بیرون، یه پیرمرد سرایدار قیافه هر دو تاشون رو میبینه. ویسنت میخواد پیرمرد رو خلاصش کنه چون میدونه طرف لوشون میده، اما ویل اجازه این کارو به ویسنت نمیده. بهش میگه ما دزدیم، آدم کش که نیستیم، نمیذارم بلایی سر این پیرمرد بیاری. همین میشه دلیل درگیری بین ویل و ویسنت. ویل با تفنگ به پای ویسنت شلیک میکنه و به زور میکشتش سمت ماشین. وقتی ویسنت رو میندازن پشت ماشین، تازه ویل یادش میاد که ساک پولا ته کوچک کنار اون پیرمرد است. حالا باید برگرده سراغ پولا. صدای آژیر هیویی رو میترسونه. بی خیال رفیقش و پولا فرار میکنه. همین موقع دو تا افسر پلیس میپیچن توی کوچه. ویل جفتشون رو افقی میکنه و ماشین پلیس هم دو در میکنه و الفرار. با ماشین پلیس فرار میکنه، اما تعقیبش میکنن و بالاخره ویل با پولا گیر میافته. ویل چاره جز تسلیم شدن نداره. پالت پولا رو برمیداره و از ماشین پیاده میشه. خودش رو تسلیم میکنه، اما خبری از پولا نیست. مامورای FBI تنها چیزی که پیدا میکنن یه ساک خالیه. ویل به جرم اقدام به سرقت 8 سال میفته زندان، اما اگه پولای همراهش هم پیدا میکردن 10 سال به این داستان اضافه میشد. ویل میخواد بعد 8 سال بره دیدن دخترش. همون مأمور پلیسی که ویلو دستگیر کرده سوارش میکنه تا برسونتش خونه. داستان 10 میلیون دلار هنوزم داغه. میخواد بفهمه که ویل پولا رو چیکار کرده. کارگاه تیم بهش میگه از بچهای تیمت خبر نداری نه؟ ویسنت کشته شده. اون دوتا رفیق دیگت هم سر به راه شدن. پیشنهاد منم به تو همینه ویل. بهمون بگون 10 میلیون کجاست و بعدش هم برگرد کنار دخترت. یه زندگی سالم و از نو شروع کن. ویل میره خونه. بعد 8 سال دخترش رو میبینه. دخترش آلیسون یه پاکت نامه رو بهش میده که با این پاکت کار داری. آلیسون از دیدن باباش خوشحال نیست. مهمترین سالای زندگیش باباش کنارش نبوده چون خلاف انتخاب کرده بود. ویل سعی میکنه از دل دخترش در بیاره، عذرخواهی کنه، اما انگاری فایده‌ای نداره. آلیسون از رستوران میزنه بیرون و سوار یه تاکسی میشه و میره. نفر بعدی که ویل بعد 8 سال میره سراغش رایلیه. رایلی هم خلاف گذاشته کنار. الان توی یه بار کار میکنه. وسط حرف زدنشون از پاکت نامه صدا میاد. توی پاکت یه دونه موبایله. ویل تماسو جواب میده. صدای پشت خط آشناس. ویسنته. انگاری ویسنت هنوز زنده است. ویسنت بهش میگه خوشحالم که بیرون اومدی رفیق. دیگه فکر کنم وقتشه بعد 8 سال سهم ما رو از اون پول بدی. از اونجایی که میدونستم با زمان خوشم نمیشه ازت پول گرفت، یه گروی لازم داشتم. الان دخترت پیش منه. معامله اینجوریه ویل. یا 5 میلیون دلار پول یا دخترتو میکشم. ویل میگه پولی وجود نداره رفیق. من اون شب همه پولا رو آتیش زدم. چون اگه این کارو نمیکردم 18 سال میرفتم حبس. اما ویسنت حرفای رفیقش رو قبول نمیکنه. ویسنت آدم کله خریه. واسه همین ویل مجبور میشه واسه حفظ جون دخترش بهش دروغ بگه. بهش میگه قبوله باشه من پولا رو بهت میدم، اما 24 ساعت زمان لازمه. باید سفر کنم یه شهر دیگه، پولا اینجا نیست. ویسنت میگه آها حالا درست شد. دیدی پولا دستت ویل؟ بهت وقت میدم اما نه بیشتر از 12 ساعت. اینم بدون تلفن منو همیشه باید جواب بدی. اگه تلفن قطع بشه دخترتو کشتم. ویل سریع سه میره ایستگاه قطار و یه موبایل میخره. میره توی واگن و تلفن اصلی رو میذاره اونجا. تمام تماساش رو هم دایورت میکنه روی گوشی جدید که اگه ویسنت رد گوشی اصلی رو زد فکر کنه واقعا داره میره دنبال پولا. ویل علاقه ای نداره که دیگه خلاف بکنه. برای همین هم مستقیم میره پیش FBI. از کارگاه تیم میخواد که بهش کمک بکنه. بهشون میگه که ویسنت زنده است. میگه که دخترشو دزدیده، اما کارگاه تیم باور نمیکنه. کارگاه دستور میده ویلو خیلی محترمانه بندازنش بیرون. توی آسانسور ویل با دو تا مأمور درگیر میشه و بعد بیهوش کردنشون
کارت شناساییشو برمی‌داره. میره سر وقت پرونده‌های FBI تا خودش تحت داستانو در بیاره. از ویسنت یه جنازه سوخته پیدا شده بوده که اثر انگشتا با هم مطابقت داشته. یه نفر هست که میتونه واقعیت رو مشخص کنه. هیویی آدرس رو از سیستم FBI برمی‌داره تا بره سر وقتش. ویل مستقیم میره در خونه هیویی. اول میگه من خبر ندارم، اما بعد 2 تا چک حقیقت رو میگه. هیویی میگه باشه بهت میگم. ویسنت دخترتو دزدیده، الانم توی صندوق عقب ماشینشه. اونجا قایمش کرده. ببین چیزی که ما ازت میخوایم فقط سهممونه ویل. بهمون بده و تمومش کن داستانو. هیویی با ویل درگیر میشه. همین موقع است که مامورا هم سر کلهشون پیدا شده. هیویی تا درو باز میکنه، مامورا میکشنش. ویل اگه میخواد دخترش رو نجات بده باید فرار کنه. همین کارم میکنه. پشت ساختمون یه ماشین تاکسی پیدا میکنه. اسلحه رو میذاره روی کله راننده و راه میافته. راننده تاکسی رو مجبور میکنه تا با مرکز تاکسیرانی تماس بگیره. مجبورش میکنه تا اطلاعات ویسنت رو براش گیر بیاره. یه آدم نادق که یه پا و چند تا انگشت دست نداره. ویسنت اسمش رو عوض کرده و یه هویت جعلی ساخته. الانم صاحب یه ماشین تاکسیه. همه چیزایی که لازم است و ویل گیر میاره. چیزی که GPS تاکسی ویسنت هم نشون میده اینه که الان توی محله فرانسوی است. پلیس هم بو برده که یه خبرایه، پس اونام رفتن سراغ تاکسیرانی دنبال همون مشخصات. کارگاه تیم میفهمه انگاری ویل راست میگه. ویسنت هنوز زنده است. ویل تو محله فرانسویا تاکسی ویسنت رو پیدا میکنه، اما این یارو ویسنت نیست. GPS ماشین اصلی هم توی صندوق عقب یاروه. یه رد گم کنی ترتمیز. ویل ویسنت رو گیر نیاورد، اما خودش گیر افتاد. ویل رو بازداشت میکنن، دستاشو بستن، تلفن شروع میکنه به زنگ خوردن. ویل میگه بعد حتما بهش جواب بدم، جون دخترم در خطر رفقا، اما فایده ای نداره. ویل انگشت خودش رو میشکنه تا بتونه دست از دستبند خلاص کنه. با 2 تا مأمور درگیر میشه و کنترل ماشین از دست میره و تصادف میکنه. ویل تلفن رو برمی‌داره و فرار میکنه. ویل زنگ میزنه به رایلی، مجبوره واسه گیر آوردن پول دست به خلاف دیگه بزنه برای حفظ جون دخترش. به رایلی تمام حقیقت رو میگه و رایلی هم قبول میکنه تا کمکش کنه. کارگاه تیم هم همین حدسو میزنه اینکه ویل واسه گیر آوردن پول دست به یه حرکت خلافی بزنه. ویل آدم باهوشیه. 8 سال توی زندانم تایم مناسبیه واسه اینکه نقشه‌های سرقت رو تمیز بکشه. واسه همینم دستور میده که حواسشون به بانک‌ها باشه. حدس کارگاه درسته. ویل دم و دستگاه رو برداشته و با رایلی رفتن توی فاضلاب زیر بانک. شروع میکنه با یه دستگاه حرارتی ذوب کردن کف آهنی بتونی خزانه. بعد از اون میرسه به شمشای طلا. با همون دستگاه شمشا رو هم آب میکنه و برمی‌داره و الفرار. مدل سرقت خیلی خفنه. شمشا با حرارت آب شدن و ریختن کف تونل. آب کف تونل حرارت رو کم کرده و دوباره بهشون شکل داده. ویل و رایلی هم جمع کردن و گذاشتن و رفتن. پرونده‌های قدیمی ویسنت رو دوباره چک میکنن برای اینکه بفهمن احتمالاً کجا میخوان با هم قرار بزنن برای جابجایی پول. چیزی که گیر کارگاه تیم میاد بندرگاه شماره 3. بازم درسته. ویسنت با ویل تماس میگیره تا مطمئن بشه پول آماده است، چون چیزی تا پایان 12 ساعت نمونده. ویل هم میگه پول آماده است، فقط به او کجا باید بهت برسونم. اونم میگه بندرگاه شماره 3. ویل پولا رو رسونده به ویسنت. میگه اینم پولا عوضی، دخترم کجاست؟ اما انگاری ویل یه خیال دیگه ای داره. روی ماشین بنزین ریخته و میخواد آتیشش بزنه. ویل حمله میکنه سمت ویسنت تا جلوشو بگیره. ماشین آتیش میگیره و ویل مجبور میشه واسه حفظ جون دخترش ماشین رو شوت کنه توی دریاچه. آتیش ماشین خاموش شده، اما آب داره با سرعت وارد صندوق عقب میشه، جایی که آلیسون گیر افتاده. ویل داره تلاش میکنه در صندوق رو باز کنه که ویسنت با دیلم بهش حمله میکنه. ویل با همون دیلم بالاخره میتونه در صندوق رو باز کنه و آلیسون رو قبل از غرق شدن نجات بده. ویسنت کشته میشه. ویل زخمیه که هلیکوپتر پلیس و کارگاه تیم سر میرسن و نجاتش میدن. کارگاه سارق داستان و ویسنت معرفی میکنه. الان هم مرده، پس ویل و رایلی بیگناهن. ستایی با دخترش آلیسون میرن برای اینکه یه زندگی شاد و شروع کنن. اما از طلاهای آب شده یه تیکه توی وانت رایلی مونده. کارگاه تیم هم همچنان مشغول ازاقس یا چوب زدن ویله. ویل واسه اینکه گند و کثافتی توی زندگی نمونه سنگو میندازه توی دریا. خیال کارگاه هم جمع میشه که کاملا از ویل رفع اتهام شده و تمام. و این بود خلاصه فیلم استولن تولید سال 2012. اگه بخوام در مورد کلیت فیلم بگم، اولین چیزی که به چشم میاد بازی نیکولاس کیجه. خیلی خفن داره نقشش رو اجرا میکنه. با اینکه داستان کلی فیلم یه جورایی کلیشه است، یه چیز بیسیک توی دنیای فیلم‌های اکشن، اما بازی نیکولاس کیج این فیلمو جذابش میکنه. سکانس‌های اکشنش علل خصوص تعقیب و گریز بعد از سرقت، اونجایی که ماشینای پلیس میافتن دنبالش، واقعا خفنه و لول داره اونجا. خیلی باحال بود. روند فیلم هم خیلی سرعتیه، یعنی هیچ وقفه و علافی نداره. 1 ساعت و 30 دقیقه فیلمه که همه چیز با سرعت و جذاب پیش میره و اتفاق میفته. ولی یه چیزایی که کمتر دوستش دارم، شخصیتایی که پیچیدگی خاصی ندارن. مثلا شخصیت بدمن قضیه یعنی ویسنت میتونستن بیشتر روش کار بکنن و پردازش بهتری داشته باشه. پایان بندی فیلم تقریبا میشه گفتش کلیشه و قابل حدسه و
و همینطور که داستان نوآورانه‌ای توی ژانر اکشن بهمون نمیده. با تمام این اوصاف اگه من بخوام به فیلم استولن تولید سال 2012 نمره‌ای بدم، نمره من 7. خیلی خوشحال میشم نظر شما و همینطور نمرتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. حالا که تا اینجا اومدیم بریم سراغ معرفی فیلم بعدی. یه فیلم سرقتی دیگه، این بار از صندوق امانات یه بانک. یه صندوق امانات که به معنای واقعی بی‌در و پیکره. دو تا رفیق بدون هیچ امکاناتی از این بانک سرقت میکنن. مبلغ 8 میلیون دلار. بحث جذاب این فیلم اینه که تماماً بر اساس داستان واقعی توی دهه 90 میلادی اتفاق افتاده. پیشنهاد میکنم حتما این فیلم رو هم ببینید. اگه این ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن. از وقتی که گذاشته این ویدیو رو تماشا کردی ازت صمیمانه متشکرم و در پایان مثل همیشه بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.